اوکی، برنامه مثل که لایو شد. درود میگم به همه دوستانی که برنامه رو به شکل لایو ببینید. با کلاس امروز یه مقدار تامنیلش فرق داره. کلاس پژمان محمد هست. یه مقدار بی برنامگی شد، مجبور شد. درود بر شما پژمان محمد جان. قربان شما، مرسی، زنده باشید. من صدای شما رو بیشتر کنم. alright. مرسی. من بیرون بودم، بعد تازه اومدم که دیگه، یعنی سر ساعت همه چیزا تنظیم کرده بودم که بیام که شروع کنیم. بعد دیدم که شما پیامی دادید که به این با اون مضمون این شد که تا اومدم درست دیگه تامنیل هم نتونستم درست کنم دیگه. نمیدونم تامنیل ویدیو یوتیوب رو دیدید یا نه، اصلا هیچ عنوان نداره، فقط همون پرچم. no problem. حالا به هر حال خوبیش اینه که تونستیم، یعنی لایو هست که حالا بعداً پژمان جان هم بتونن ببینن. alright. اشکال نداره، به هر حال پیش میاد دیگه. خیلی چی رو قرار امروز کار کنیم؟ به من فقط یه سری آمار بدید که منم همون سفر، یا اگر دارید بازش کنم. در مورد تمرین جلسه پیش یکم حل بشه و یکم که دیگه بتونیم تمومش کنیم. اگر هم نشه یا مورد دیگه بخوایم بریم سراغش، حتما لهجه بریتیش. برنامه تلفظ. اوکی. خب ببینم توی راستی شما برنامه آلمانیتون چی شد؟ یه لازمه این تو ذهنم بود، گفتم یه وقت بعد ازتون بپرسم. برنامه آلمانی شما چه جوری شد؟ یعنی آلمان کنسله؟ یادگیری زبان آلمانی. به خاطر اینکه واقعا نمیتونیم، من که روزشیم و یه داستانیه و ولی کلا پژمانم که حالا کار و بار و زندگی و عیالوار و اینا بعد نمیکشه الان نمیشه، ولی حتما تو آینده برنامه داریم، چون دقیقا باید یاد بگیریم، چون باید همونجا بریم همین حرف رو بزنیم، همینجوری داریم صحبت میکنیم. اکثرشون هم با آلمانی صحبت میکنن دیگه. نه خوشبختانه تو آلمان وضعیت انگلیسیشون خوبه. اولین چیزی که به یه آلمانی میگید، من یه بار با یکیشون داشتم صحبت میکردم، بهش گفتم یه دونه آلمانی رو من توی کلن یه بار باهاش داشتم صحبت میکردم، گفتم انگلیسی بلدی؟ گفت آره. بعد با هم صحبت کردیم و اینا. بعد بهش گفتم که ببین شما اولین نفری هستی که من بهش میگم آلمانی بلد، انگلیسی بلدی؟ میگه آره. این آلمانی‌ها یه اخلاقی دارن، وقتی بهشون میگی که انگلیسی بلدی میگه اینجوری میکنه. میگم که خیلی خوب، من فقط میخواستم مثلا این آدرس رو بدونم، مثلا همچین چیزی. و میگه که این خب ببین این اینجوری انگلیسی برات حرف میزنه این نبات، اصلا حال میکنی. بعد ولی اگه ازش بپرسی که مثلا انگلیسی بلدی یا نه، شروع میکنه میگه یه ترسی انگار توشون هست که نکنه بگم بلدم بعد خوب نتونم، یا اون چیزی که اون میخواد رو یه وقت ندونم، یا هر چیزی. واسه همین یه تعارفیه، یه چیزی داخلشون که میگه یه کم. بعد وقتی شروع میکنیم بعد تازه میفهمیم که آها. یا مثلا یه دونهشون تو تایلند باشون داشتم صحبت میکردم، همینجوری بهش گفتم که انگلیسی، گفتش که یه کم، یه حدود. گفتم که خب همونم خوبه. می‌خواستم بدونم این مثلا این سیم کارت داستانشون چیه. گفتش که این سیم کارت اتفاقا اینجوریه، اینجوری شو که همه رو گفت. گفتم که شما گفتید یک کم. بعد با اون طرف که تو کل داشتم صحبت می‌کردم گفتم شما تنها آدمی هستید که اینجوری صحبت کردید. گفتش که آره یه چیزیه، یه نمیدونم، یه حالت، یه تعارف، یه حیا، یه چیزیه که بهتر بگه نه. حالا تست میکنه، اگر تونست خب جواب میده، اگه نتونست گفته نه، گفته که من که گفتم نمیتونم. این اینجوریه، ولی خوبن، به نسبت خوبن. خیلی بهتر از فرانسویان، خیلی بهتر از فرانسوی‌ها انگلیسی میدونن. آره خیلی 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 اخلاقشون هم خیلی بهتر از فرانسوی است، تا اونجایی که من میدونم، تا اونجایی که من برخورد داشتم اخلاقشون هم خیلی بهتره. و از دوستانی که حالا از جای مختلف شاگردان هستن، از آلمانی‌ها خیلی اتفاقا رفتار خوبی داشتن. میدونید به اسم نژاد پرست شاید پخش شده، ولی خیلی اتفاقا با مهاجرای توی کشورشون، با افراد که حالا از نژادهای مختلفن، از ما نژاد پرستر نیستن. یعنی ما رو نگاه کنیم، مثلا میبینیم مثلا آلمانیه باید نمیدونم، باید مثلا سیاه‌پوست مثلا دست تو دست دارن میرن، ایرانی‌ها میگن آخ خاک تو سرت. یعنی ایرانی از رو صورت طرف همه چیزو میخواد قضاوت کنه، میگه که بله ما این
نه که هممون ولی خیلیامون وقتی میبینیم طرف مثلا رنگش چیزه احساس میکنیم که مثلا خاک تو سر میومدی منو میگرفتی مثلا این همچین چیزی. اینگاه مثلا این که مثلا صورتش مثلا رنگش اینه اینگاه آدم بدیه. خیلی بد قضاوت میکنیم و معمولا هم با نژادهای دیگه قاطی نمیشیم، ولی نگاه میکنیم میبینی آلمانی با چینی، آلمانی با افریکن، آلمانی با آلمانی با همه چیز مثلا جفتای مختلفشون رو میبینیم، ولی ما ایرانی با ایرانی، ایرانی با ایرانی، یعنی ما نزدیکترین ها رو یعنی مثلا افغان ها رو هم به نسبت مثلا در مثلا چیز نمیبینیم که مثلا آره اونام هم زبانمان هم از ما هیچ فرقی نداره، یعنی اگه مرز بین دو تا مرز برمی داشتیم اونام هموطنای ما بودن که قبلا هم کما اینکه بودن، ولی نمیخوایم قبول نمیکنیم دیگه. تو شهرها هم تازه هم دیگه رو قبول نمیکنیم دیگه. اونام اسپانی نه نمیدونم سمنانی وای اوی نمیدونم، برای همه هم که جوک درست میکنیم فوق العاده این خلاصه. حالا از کجا اومدیم به کجا رسیدیم؟ پس آلمانی شما فعلا مونده. شما آلمانی بلد هستین کاملا یا نه کوچولو یا من یه کوچولوه و اومده تو برنامه کارم و آره من واسه همین پرسیدم چون دارم شروع میکنم. بعد شما مثلا الان از همین زبان انگلیسی استفاده می‌کنید یاد گرفتن یا مثلا چیز فارسی می‌خونید یا نه ویدیوهای انگلیسی؟ من آلمانی رو با آلمانی کار میکنم، تصویری کار میکنم. alright خب بریم تا دیر نشده. من برم تو اون گروه تلگرامیمون ببینم آخرین پیغاممون، آخرین تمرین‌ها کدوما بوده که بررسی شده کدوما نشده. خب شما خیلی خب آره اگر عکس‌ها رو بذاریم ببینم من الان این عکسی که جلوم هست انقدر عکس روی دسکتاپ من الان هست اصلا نگردم بهتره دوباره سیوش کنم. آره تمرین همه دوستان هست. خب اینجا روی گروه دارم نگاه میکنم بدونه از پژمان هست. اگه ممکنه اونی که میخواین الان میدونید کار نشده رو برام فورواردش کنید تا من سری بازش کنم شروع کنیم. take your time ببینیم چی میشه. من این نگاه به وضعیت لایو بندازم. اوکی دوستان اینجا هستن. از دایره المعارف به جلسه پیش استفاده کردم. پیمان آزاد این تسکیل جلسه پیش رو انجام میدادیم. task 2 اینجا این task 1 اینم تسکیل خودم باید فوروارد میکنین. الان می‌فوروردم. خب این صورتش هم همراهشه صورت این سینس پس اینو دست به کارش شدیم فکر کنم. سینس آرتیست آره آرتیست پیپل گفتیم نگیم آرتیست پیپل میگم آرتیست. آره آره سوال پژمان کدوم بوده؟ پیستش رو کرده با There is no denying that everything has been included in different books. اینه همون جوابی که پژمان داده. اینا خوشحال میشم اوکی بریم ببینیم اینو چه جوری هست. شروع کنیم. IELTS academy. Okay. It is said that not everything that is learned is contained in books.
Compare and contrast knowledge gained from experience with knowledge gained from books. In your opinion, which source is more important? Why? باید حواسمون باشه هم باید به پرسشمون پاسخ بدیم، هم why رو بگیم. این نظر شخصی رو میخوایم بدیم، ولی why رو هم باید لازم. نه کانترست نه اون نیست. کانترست مثلا ما یه عکس میگیریم، مثلا تو بحث عکاسی کانترست تفاوت شدت مثلا روشنایی با تیرگی. مثلا میگیم عکس کانترست بالایی داره، یعنی مثلا یه تیکاش خیلی روشنه، تیکاش خیلی تاریکه. و مثلا عکس هنری رو کانترستش یه مقدار دست میبرن، یه مقدار تیرگی ها رو کم و زیاد میکنن و اون میزان میرسونن. کانترست این تفاوته، دقیقا کانترست وجود اون تفاوته. حالا توی عکاسی میشه روشنایی تیرگی، ولی کانترست یه چیز مغایره. اوکی، یعنی اون چیزی که روبروی موضوع دیگری قرار میگیره، مثل شب و روز که با هم کانترست دارن. مثل خوب و بد که با هم کانترست دارن، مغایرت دارن. compare and contrast knowledge gained from. اوکی، آره مثلا این اینجوریه اون اینجوریه، اینو با اون مقایسه میکنه، از اون بیشتره، اون از این اینجوری‌تره، داریم کامپر میکنیم. بعد میگم مثلا این به این سمت میره، اون به اون سمت میره. این کانترست رو دارم نشون میدم، تفاوت ها رو دارم نشون میدم. اوکی، عکسشو باز کنم رو یکم و بیشتر کنم تا بتونم ببینمش. اوکی، there is no denied that. آره there is no denied that everything has been included in different books to learn. Okay, there is no denied. ما چرا denied داریم؟ چرا ایدی گرفته؟ میتونه چیز باشه، denied میتونه حالت چیز داشته باشه. مثلا ما بیایم فعل در نظر بگیریم. فعل اگه بشه مثلا denied یعنی انکار کرد. اوکی، درست؟ یه همچین حالتی denied. میگم اگر ما فعل بخوایم استفاده کنیم شکل دومش چون با قاعده است میشه denied. مثلا she denied that، مثلا نمیدونم اون یه چیز رو بزنم، اتهام چی میشه؟ اون she denied that نه میگم جالبه accuse. مثلا یه نفر رو accuse میکنیم of something. مثلا میگیم she was accused of murder and she denied that. اوکی، accuse رو حالا گفتم، حالا که ذهنم اومد سریع میرم بهتون میگم. accuse چیه؟ اتهام زدن، تهمت زدن. accused یا حالا accuse of something. of رو حرف اضافهش رو حواسمون بهش باشه میشه. مثلا میگیم they accused her of murder. accused of something. بعد متهم میشه مثلا accused کسی که بهش تهمتی وارده، هنوز حالت متهم در نیومده، هنوز اتهامش وارد چیز نشده، ثابت نشده. و suspect میشه کسی که دارن مشکوکن. suspect مظنون. همین، مرسی. suspect خودش هم به حالت فعل، هم اگه به عنوان اسمی استفاده بشه یعنی کسی که روش ظنی هست و دارن روش بررسیش میکنن، کار میکنن ببینن واقعا مشکلی داشته یا نه. اما denied به حالت ایدی وقتی که بگیره، غیر از اینکه حالت چیز میگیره، غیر از اینکه شکل دوم فعل هست ایدی، یه حالت past participle یا شکل صفت مفعولی هم میتونه باشه. ولی از اونجایی که گفتیم no denied، پس ما دنبال اسمیم. اوکی، نمیتونیم بگیم no deny. ما بعد از no نیاز به اسم داریم. پس چی بذاریم سر جاش؟ مثلا این مثل اینه که بگیم it is obvious.
یا مثلا میتونم بگم it's obvious and can't be denied. cannot be denied. بعد از be شما میتونید شما بعد از be یا هر کدوم از شکل‌های دیگه مثل it whatever شما میتونید denied یا همون که میشه denied اینجا میشه اینجا شکل سوم شکل دوم نیست. ایدی که گرفته نشان شکل دومش نیست. چجوری این رو تشخیص میدیم؟ بعد از بده اگر مثلا من میگم she denied subject این verb پس این verb past tenseشه. اوکی اینا کمک میکنه وقتی اینا رو کار میکنیم کمک میکنه که بشناسیم اینها رو از هم تشخیص بدیم و اینجا be denied صفتی اشکالی نداره میتونیم پشت سر دیگه میشه. میگم it's obvious and can't be denied that واضحه و انکار ناپذیره. can't be denied it's clear crystal clear. الان مثلا میتونم یه حالت crystal clear رو که استفاده میکنیم میخوام بگیم خیلی چیزه در حد کریستال شفافه یعنی میشه اون ورش رو دید. آره اینا مثلا حالت وصفی بیشتری داره. همیشه بهتون توی چیزا گفتم تلاش کنید اگه میتونید بگید clear با crystal clear اون حالت وصفی داره بیشتر داره کار میکنه اون استفاده کنیم قرون مثال متره. اما مثلا تو جمله سازیمون هرچی کوتاه‌تر بهتر. جمله‌مون رو کوتاه میکنیم اینفورماتیوش میکنیم ولی ادجکتیو و ادورب تا جای ممکن بهش اضافه میکنیم اون حالت و معنی رو اینها رو تا جای ممکن پر میکنیم داخلش. اوکی خب پس بریم جمله رو دوباره پیدا کنم. چی بود؟ there is no denied. نه میگیم there yeah it's obvious and can't be denied that everything has been included in different books. Everything has been included in different books to learn. Okay حالا ببینیم از چجوری اینو ساپورت میکنه یعنی اینو واسه برای چی میاره. خوب حالا اگر بتونه درست سرجاش به درستی یعنی ساپورتش کنه. I do not oppose هستش oppose درسته؟ oppose به نظر میاد oppose عرف خودش. I do not oppose this view and my reasons and experiences will be demonstrated in the following paragraphs. Okay demonstrated will be demonstrated اشتباه نیست دا اعلام شما در مورد آره چند سنه دیگه این اعلام خواهد به روش مثلا واضح خواهد شد. دقیقا اینو داره میگه do not oppose this view my reasons and experiences will be آره به نمایش در خواهد اومد یا مثلا آره یه جوریه. خب خیلی راحت میتونه بگه I do not oppose this view and I will demonstrate یا مثلا I فاعلیش کنه تا اینکه بیاد مفعول یا مجهول بیاره میگه من این کار رو میکنم. I will provide my reasons and experience in regards نمیدونم with this thing in the following paragraphs. بذارید ببینم فقط یه موضوع رو میخوام چک کنم. Okay. experience رو okay. pronoun خب اکثر اینا هاشش. خب پس میشه I do not oppose this view and my reasons and experience will be demonstrated. I will demonstrate yeah I will provide I will elaborate on yeah I will provide. حالا demonstrate واژه بزرگتریه بد نیست ولی به جای اینکه حالت مفعولی بیاریم شکل demonstrated بیاریم بیاریم بگیم چی I will demonstrate my reasons and experiences in the following paragraphs. Okay در اون حالت
اینجا مثلا ما میخوایم بیننده ها رو دعوت کنیم به دیدن یه مثلا شورت کلیپ. این به نمایش در خواهند اومد توی این کلیپ. نه، من میخوام حالا ارائه بدم، یعنی پاراگراف بعدی هم منم که دارم مینویسم. بس من اینو ترجیح میدم بگیم حالت فاعلی بیاریمش، خیلی نمیخواد پیچیده‌اش کنیم، ولی بازم اشتباه نیست. nowadays ببینیم relevance رو فقط ببینیم نگه می‌داره یا نه. nowadays it can be playing چی؟ plainly seen. Nowadays it can be plainly seen that people cannot learn everything they want from a book, even in a movie, because books and movies both are limited to a few pages. میخواست بنویسه ESش pages PAGES یه دونه غلط املا اینجا داره. Okay, nowadays it can be plainly seen that people cannot learn everything. خیلی جنرال داره صحبت میکنه و ببینیم میتونه این رو بعد باز کنه، توضیح بده یعنی چی can be seen that. یه ادعا حالا چجوری میتونه اینو بگه که چه چیز این رو داره نشون میده. یعنی مثلا میگم که طرف مثلا عصبی بود، نه میگه اینو میگیم show don't say، نشون بده چجوری بلند شد که شما مثلا متوجه شدید این عصبیه. اون مدل بلند شدن رو اضافه کنید تا شنوندم خودش متوجه بشه که اون عصبیه. پس من میگم nowadays it can be plainly seen، میگم به روشنی میشه این رو دید، ولی چه چیزی نشون میده این رو، چه چیزی سبب شده همچین فکری رو شما داشته باشید. یا مثلا میگم من اینجور اکسپریانسی داشتم، یا بگم نمیدونم تحقیقاتی که مثلا در سال فلان انجام شده، نمیدونم یه همچین چیزی، یه مدرکی رو باید براش بیاریم، بریم ببینیم این رو تونسته انجام بده یا نه. It can be plainly seen that people cannot learn everything they want from a book, even in a movie, because books and movies both are limited to a few pages and minutes. Okay. چجوری بگه یه باری بگین؟ Nowadays it can be plainly seen that people around us cannot learn everything they want. بهتره ولی بازم خیلی بهش در واقع سند و مدرکی بهش اضافه نشد، یعنی ما نتونستیم بهش مدرکی اضافه کنیم. بازم people around us چون این یه متنه، نمیگه people around me. فرد از اطرافیان خودش صحبت نمیکنه، فرد داره از اطرافیان ما حرف میزنه و ما میتونه همه آدما باشن، یعنی هر کسی متن رو داره میخونه دور اطرافیان اونم میشه. یعنی این فرد داره، یعنی نویسنده داره دور اطرافیان خودش و همه آدمای دیگه رو در واقع میگه. دوباره میشه همون people، میشه all over the world، میشه همه کس. دوباره یعنی از حالت اینکه فقط دور اطراف خودش صحبت کنن اون گوینده هست یا نویسنده هست خارج داره میشه. واسه همین باز خیلی اتفاقی نکرد. اما باید ببینیم این رو با چی میتونه نشون بده، چه دلیلی، چه چیزی مثلا نشون بده که همچین چیزی نبوده. یعنی ما الان اینو به عنوان مقدمه میگیریم ببینیم در ادامه اینو روشن میکنه یا فقط داره میگه که این تو نباید بیفتید، اگه بیفتید نباید بیفتید. این داستان خب اگه این تو بیفتیم خب چی؟ میدونین داستان تکرار حرف خودمون، یه ادعایی بکنیم بگیم این خیلی بده چون که خیلی بده، نمیشه. و بگیم با این دلیل، یه دلیل باید براش بیاریم. حالا بریم ببینیم چیکار کرده، در ادامه اینو تونسته بهش اضافه کنه یا نه. Nowadays it can be plainly seen that people cannot سر این قضیه بودیم. A few نوشته a few pages یعنی چی؟ میخواد بگه تعداد صفحات محدود. یعنی چی؟ یعنی کافی نیست.
یعنی حالا هر چقدر که باشه باز یعنی ناچیزه، کمه، محدوده. بحث محدودیت الان اینجا باز خوب شد اینو استفاده کردی، یه درس خوب اینجا داریم، یه درس خوب اینجا یاد بگیریم و اونم اینه if you یه بحث مثبته. if you یک چیزیه، یه کانوتیشن مثبت پشتش داره تو ذهن ما. وقتی میگیم if you میگیم بازم نمشگرد، نه بازم اون حالا ببین if you حالتش مثبته. وقتی من مثلا میگم که مثلا طرف یه رضایتی داره، مثلا شما رفتید آلمان، نمیدونم برنامه دانشگاهتون شروع کردید و مثلا اینها، یه دوستی باشتون تماس میگیره، میگه که چه خبر، میگیم it's good, I've got a few friends and I've found a job blah blah. مثلا همچین چیزی. مثبت‌ها رو دارید لیست میکنید، میگید a few friends. تعدادش زیاد نیست، a few تعدادش زیاد نیست، ولی بازم یه چیزی هست، at least something. a few یعنی at least something، یعنی بهتر از هیچیه، بهتره که باز دارم. خیلی هم خوشحالم از این موضوع. میدونید یه چیزی که مثلا طرف بابتش شاکره، یعنی چیزی که هست و بودنش کمه ولی خوبه که هست. I have a few نمیدونم friends، یعنی دارم ابراز رضایت میکنم. I have a few نمیدونم I have a few books to read، دارم یه چند تایی خوبه، بازم دارم، حالا بیکار نمیمونم. a few رضایت فرد نشون میده. وقتی که شما اینو برمی‌داری تعدادش کمه، اگر تعدادش کمه ولی بازم خوبه. حالا اگه من بخوام بگم کمه و اصلا این کمه ناکافیه، کمیه که بده، یعنی اون کانوتیشن منفی رو من میخوام، ای رو ازش برمی‌دارم. few کمه ناکافیه، به درد نمیخوره. آره few یه موضوعیه که کمه و بده. میگم که پرسش خیلی ساده بود ولی تعداد کمی بهش پاسخ دادن. میگم که it was easy but few students answered. یعنی جای ناراحتی داره، یه چیز بده، کمی. این کمی هستش که آدم بابتش شاکیه، ناراحته. ولی مثلا از اون طرف میخوام بگم که کمه ولی بازم دمشون گرم. میگم که it was very difficult but a few students answered. خیلی سخت بود ولی بازم یه چند تایی کم بوده ولی بازم جای خوشحالی داره، یه چند تایی پاسخ دادن. a few answered. اوکی، و من دارم رضایتم نشون میدم. همین قضیه رو ما سر little و a little داریم. little مثبت، little منفیه. اوکی. حالا موضوع دیگه ای که وجود داره اینجا، نه درسته، متر رو آوردن و پیجز. خیلی خوب. آره پس من میتونم بگم few. موضوع رو عوض میکنم، بحث رو شما مثبت و منفی قاطی نمیگید. یه موضوع رو دارید لیمیت رو میارید بعد دوباره few مثبت رو میارید، نه، همه چیز باید همخونی داشته باشه. اینو حواسمون بهش باشه، ازش یادداشت داشته باشه. good. بریم ببینیم جمله حالا چجوری شد. Nowadays it can be plainly seen that people cannot learn everything they want from a book, even in a movie, because books and movies both are limited to few pages, minutes. In my opinion, while with یه دونه ای اضافه گذاشته، ایش زیادیه. With regards to the previous paragraph, people یه دونه حرف پاک کرده بکنم. آره people should learn something by doing it and experience it, because when you do something you can comprehend it perfectly. خب اینجا با توجه به اینکه داره همون موضوع رو باز اصلا صحبت میکنه، نباید پاراگراف رو میشکست. اصلا صحبتش به پاراگراف پیشین وصله، خودش هم داره به همین موضوع اشاره میکنه. یعنی اومده توی پاراگراف دیگه، حالا باید آدرس بده که این صحبت در ادامه همونه. خب پس این قشنگ یه نشونه‌ای که داره نشون میده شما هنوز پاراگراف قبلی تو جمع نکردی، پس چرا میای پایین؟ یعنی چرا پاراگراف رو میشکنی؟ اینجا
من نباید اصلا پاراگراف رو عوض میکرد. شما پاراگراف رو زمانی عوض میکنین که موضوع صحبت عوض شده. اپینین دوم رو میخوای بگی، نمیدونم دلیل دیگری رو میخوای بیاری، میخوای خوبی‌ها رو گفتی الان میخوای بدی‌ها رو بگی. میدونی شما تا زمانی که موضوع حول یه محور میگرده میتونی جمله بذاری. پاراگراف میتونه یه جمله‌ای باشه، میتونه چند صفحه‌ای باشه. هیچ محدودیتی برای پاراگراف وجود نداره تا زمانی که موضوعش یکیه. موضوعش که عوض شد شما میتونید عوض کنید. شما مثلا میگید که کتاب‌ها خوبه، آموزش دیدن از توی کتاب‌ها یا فیلم‌ها و اینجور چیزها خیلی خوبه، اینجوره میتونه کمک کنه. اما یه ایرادهایی هم بهش وجود داره. پاراگراف بسته، میریم حالا سمت ایرادا. خوبی‌ها اومد، حالا میخوام در رابطه با بدیهاش حرف بزنم که مثلا بهتر از اونم وجود داره. بعد میخوام بهترا رو بگم. چیه اکسپریانس؟ میخوام اکسپریانس به عنوان یه چیز بهتر از کتابو بیارم. خب موضوعمو داره عوض میکنه. اونجا خوبی‌ها رو گفتم، اینجا میخوام حالا کامپریزن رو شروع کنم و اینجا باید موضوع عوض کنم. اما این موضوع یکیشه که پاراگراف رو شکسته، این ضعفه طرف، این یعنی این تو ذهن اون ممکن است که با پاراگراف آشنایی چندانی وجود نداره. این نویسنده موضوعش رو، اپینینش رو، یا اپینین رو توی چند پاراگراف داره میرسه. این یه ایراد بهش وارد. مسئله دیگه هم اینه که خیلی دوباره داره کلی حرف میزنه. بازم میگه اکسپریانس، یعنی هنوز نبردتش توی کامپر، نبرده توی کانترست، نبرده، هنوز هم دلیل نیاورده. یعنی ما هرچی میریم جلوتر داریم به سمت پایانش نزدیک میشیم، خبری از اینکه کامپر کنه، کانترست. میگه اینجوری یاد نمیگیرن مردم، اینجوری بیشتر یاد میگیرن مردم. چرا؟ خب آخه چی جوریه؟ یه دلیل بیار، خودت رو مثال بزن، بگو من شخصا اینجوری بیشتر آموزش میبرم. هیچ ایرادی نداره، پرسونال اکسپریانس ارزش داره، چون شما دارید یک نمونه واقعی رو بازم میاریدش، کما اینکه خود فرد، خود نویسنده باشه. ولی نمیشه مثلا بگیم مردم اینجورین، بگیم آقا من و مثلا برادرام این شکلیم مثلا. حداقل از یه مجموعه آدمی مثلا من میتونم صحبت کنم، اونا رو بیارم در موردشون صحبت کنم. ولی این حالت کلی بدون سند مدرک حرف زدن، همه میتونن اینجوری صحبت کنن. باید حواسمون به اون کوالیتی صحبتمون باشه. دوباره ببینیم اینجا. In my opinion with regards to the previous paragraph, people should learn something by doing it and experience it. اینجا یه موضوع دیگه از همخوانی بین دو سمت وجود نداره. People should learn something by doing it. این اندو که گذاشته در واقع اینه. People should learn something by experiencing it. چرا؟ چون در واقع ما دو تا جمله داشتیم که با اند به هم دیگه وصل کردیم و حالا اون قسمتایی که به قرینه یکسانن حذف کردیم. People should learn something. و این از اونجایی که شما گفتید by doing it، این by داره کپی میشه برای بعد از and. درسته بعد از and شما by نمیبینید، ولی اون بایی که پیش از and اومده اینور هم وجود داره. درسته؟ پس میگیم by experiencing it که همون که by وجود نداره. وقتی میگیم experience it یعنی این کارو بکن، تجربهش کن. نه ما نمیخوایم بگیم تجربهش کن، میخوایم بگیم با تجربه کردن این قضیه. اوکی؟ پس and experiencing it. حالا این یه مورد دیگه، یه ایرادی هم که اینجا بود، doing باید با experiencing باید با doing همخوانی داشته باشه. یه موضوع یعنی این قسمت in my opinion with regards to the previous paragraph اصلا کلا باید برداشت میشد، دو تا پاراگراف به هم دیگه وصل میشد. People should learn something by doing it and experiencing it because when you do something you can comprehend it perfectly. یه دلیل تازه ما اینجا داریم و این تفاوت experience doing و چیز رو و reading رو داره اینجا مشخص میکنه. یه کامپر اینجا تازه صورت گرفت. این اولین جمله مرتبط با نواقع خواننده دنبال اینه که گفته آقا کامپر کن، کانترست، و حالا اینجا اولین کامپر رو ما داریم میبینیم و میشه ریزن هم هست دیگه. You can comprehend it perfectly. comprehend خوبه، واژه خوبیه. و شما
experience رو اینجا با do در واقع when you do something do رو باز داریم که همون منظور از experience هستش، یه جور مرتبط خوبه. اما باز ما داریم در مورد چی صحبت میکنیم؟ میگیم people can learn when you do. وقتی شما انجام میدی مردم میتونن یاد بگیرن، یا نه مردم وقتی که انجام میدن میتونن یاد بگیرن. مثلا من دارم با یه آموزگار صحبت میکنم، میگم دانش آموزات میتونن یاد بگیرن وقتی شما دارید انجام میدید. یعنی چی؟ یعنی آموزگار انجام بده بچه‌ها یاد بگیرن. یا نه میگم که بچه‌ها میتونن یاد بگیرن وقتی بچه‌ها انجامش بدن. پس اینجا آموزگار میشه اونا میان انجام میدن. عوض شد. درسته؟ متوجه تفاوت شدیم؟ اینجا ما داریم در رابطه با یادگیری چی حرف میزنیم؟ ما داریم در رابطه با یادگیری، خیلی نکته کوچولویه ولی خیلی فرق میکنه و اونم اینه، میگیم که خب مردم یاد میگیرن. کی مردم یاد میگیرن؟ وقتی که من انجام بدم یا وقتی که انجام بدند؟ That's it. پس نباید بگیم when you do it، باید بگیم when they do it. خب people میتونیم اینجوریش کنیم، بگیم people اینجا گفتم people should، این صحبت خودشون گفته شده people should learn something by doing it and experiencing it because when حالا میتونیم بگیم when they do something، یا میتونیم بگیم because by doing something اگر you they اینها رو بخوایم برداریم که اتفاقا بهتر هم از برداریم، اون وقت میگیم because by doing، becauseش درسته؟ یه لحظه به نظرم اشتباه، because by doing it یا by doing something yeah you can one can comprehend it perfectly. اینجا میتونیم به جای you کیو بریم one یعنی چی؟ کسی. بهتر از you و we و به ویژه we خودداری کنیم، بگیم we should learn because we. فرق نداره، میتونیم جای هم دیگه استفادهش one و someone، آره جای هم استفاده میشن در رو. someone کسی، one هم میتونه هم معنی کسی بده. میگیم one should نمیدونم one should obey the rule. آره میگیم یکی باید اتاق تمیز کنه، یکی باید اتاق تمیز کنه. one should clean the room، someone should clean the room. کسی. ولی one رو ما بیشتر وقتی حالت کلی داریم صحبت میکنیم بیشتر استفاده میکنیم. مثلا وقتی میخوایم قانونی رو مطرح کنیم، مثلا نمیگیم someone should obey the law، نه میگیم one should obey the law، یعنی همه. اینجا one یعنی همه. اما وقتی مثلا someone رو استفاده میکنیم، someone مثل مفعول مثلا غایب، مثلا میگیم someone has broken the window، یکی پنجره رو شکسته، نمیگیم one has broken the window. بیشتر someone حالت فاعلی رو داره، one بیشتر حالت نصیحت، قانون و حالت کلی که من میخوام معرفی کنم رو داره. got it؟ الو اوکی اوکی. دیگه چی شد؟ You do something you can comprehend it perfectly. حالا it is interesting to note that you have نه دیگه you نداریم. ببینیم چی میخواسته بگه، بریم جلوتر تا آخر ببینیم شاید تونستیم بگیریم موضوع رو. It is interesting to note that احتمالا when بوده you have mastered، آره when بوده when you have mastered میخواسته بگه احتمالا have mastered you can be successful significantly and sharply.
اوکی. خب چند تا ایراد چند تا گاف داخلشه. successful صفت یعنی میتونه ایدی بگیره. successful چجوری میتونه ایدی بگیره؟ هیچ چیزی که آخرش تا هم سرچش بریم. successful داریم. successful adjective هست به خاطر فولی که پشتش اومده. beautiful، successful، نمیدونم needful، هر چیز دیگه که بیاد حتما این چیز هست، حتما صفته. مثلا چی؟ to be successful نه اصلا ایدی رو من مشکلمون الان رو ایدیه. succeed هم چیز نیست، صفت نیست. ما داریم میگید بی، بعد از بی من احتیاج به صفت دارم، درسته؟ success noun درسته؟ succeed خود noun اصلا ما میگیم آره. پس اصلا جمله چی بود؟ interesting to note that when you can be اگر بی رو در نظر بگیرم، بی به خاطر can ساده اومده successful، یا میتونم بگم you can succeed اوکی. به خاطر succeed به خاطر can شما میتونید succeed رو ساده بیارید، اما اگر بی داشته باشیم صفت succeed رو میخوام که میشه successful. اوکی. ایدی رو به هیچ شما نمیتونه بپذیره. و بعد موضوع دیگه که هستش چیزایی مثل فول double L هستش، اما اگر بچسبه به یه واژه دیگری اینو برای املاهای آیلتسمون خیلی برای املای آیلتسمون خیلی میتونه نکته ساده‌ایه و بعد حواسمون باشه میتونه کمک کنه. ما اینو فول می‌نویسیم ولی اگر اینو بچسبونیم به واژه دیگه‌ای یه دونه الش آره دو تا ال دبل ال. و وقتی که میگیم بیوتیفول یه دونه ال بیشتر نداره، وقتی میگیم سکسسفول یه دونه ال بیشتر نداره. حالا اگه بگیم سکسسفولی اوکی، فول وقتی وصل میشه به سکسس یه دونه الش میفته میشه سکسسفول. جایی هم نوشتم اوکی میشه سکسسفول. و بعد وقتی که میخواد ال وای بگیره خب ال وای بحثش شده است، یه ال مال خود ال وایه، اون وقت دبل ال میشه، ولی یه ال مال ال وای یه دونه فول ال مال فول هستش. یا مثلا well مثل welcome to welcome دبل الش، ولی وقتی به کام بهش واسه یه دونه الش باید بده. اینه که حواسمون به این دبل ال شدن ها هم باشه، این نکتهش رو رعایت کنیم. یا حالا از حتی واژه‌ای که بهشون فکر نکردیم یا تو لیستمون نبوده اینها، فقط قاعده‌شو که بدونیم توی مثلا لیستینگمون هر جایی که رایتینگ نمره داره میتونیم نمره خوبی رو اسپلینگ نمره داره میتونیم جلوی از دست دادن نمره رو با این دونستن این نکته بگیریم. اوکی خب بذارید ببینم اینجا چی داریم بعدش. خب اوکی it is interesting to note that when الان اینو میکنیمش when دیگه when you have master. اگه من بخوام بگم you بعد از اون have و master بیارم when you have master یعنی چی؟ مثلا یعنی اینکه شما یه استاد داشته باشید، نگفته have a master، پس این نیست. خواسته بگه وقتی شما یه چیزی رو در واقع خبره بشید when you have mastered. چه تفاوت؟ میشه وقتی شما ماهر بشین استاد بشین. مستر یعنی اینکه آره اون مراحل چیز رو بگذرونیم، مراحل یادگیری موضوع رو بگذرونیم و خبره بشیم. وقتی که شما استاد چیزی بشید
when you have mastered یعنی خبره شدید. when you have mastered اما وقتی میگم مستر یعنی استاد. have master have چرا باید مستر اومده؟ اگه میخوایم مستر رو به عنوان اسم یعنی object have بیاریم اون وقت باید یه a داشته باشه. میشه when you have a master وقتی شما یه استاد دارید. when you have mastered you can be successful significantly and sharply. خب اوکی پژمان جان روی چت هم هستن نوشتن که when you have a master is true نه correct. okay this is what I wanted to say. okay پس when you have a master وقت پس من باید a رو بذارم تا حالت چیز داشته باشه، حالت object بشه، مستر بشه object من. به این ترتیب میخواستم بگم استاد داشته باشید. به این شکل میشه to know that when you have a master you can be successful significantly and sharply. حالا این چرا it is interesting بهش خورده باز ساپورت نشده، داره تشویق میکنه مثلا من رو میخواد متقاعد کنه که مثلا یه همچین قضیه هست و با این نظر میخواد مثلا این نظرش رو به من در واقع میگیم تو انگلیسی میگیم to sell one's idea، داره تلاش میکنه ایدهش رو ارائه بده بفروشه. اما میگه چی interesting هست که دقت کنیم بعد توضیح در موردش نمیاد، توضیح باز براش وجود نداره. ما توی نوشته بعد اینو بگم داریم تلاش میکنیم بهترش کنیم ولی این ضعیفه. پیش از اینم گفتم باید بیاریمش رو کاغذ پلان کنیم مپ کنیم. خب چرا این از اون بهتره؟ میخوام اصلا به کدوم از کدوم بهتره این خودش مقایسه است. بعد چرا بهتره، بعد این با اون چه فرقی داره، مثلا این زمان بیشتری میگیره اون زمان کمتری میگیره، این نمیدونم بیشتر توی ذهن آدم رخ نمیکنه و دیرتر تو از ذهن آدم میره. من برای مثال زمانی که فردی مثلا نمیدونم دوچرخه رو سوار میشه و پا میزنه و زمین میخوره و این کمک میکنه ولی هر چقدر که در موردش بخونه نمیتونه بره روی دوچرخه. این مسائل هست. وقتی من بهش فکر کنم دو تا ایده میاد، همینو من تا بیام بنویسمش ازش بیام بیرون اون اکسپریانس هم رو بخوام در موردش بگم اون توضیح و مثال این هامو بیارم از به 100 و 200 واژه رسوندمش و به جایی رسیده. ولی مشکل من احتمال میدم نمیدونم مطمئن نمیتونم ثابت کنم ولی احتمالاً پژمان جان متن خوندن شروع کردم بنوشتن و این ضعف رو آخر سر ایجاد میکنه. دور میزنیم یه جا من الان دیدم اینا یه کانترست ما داشتیم یه دونه کامپر ما داشتیم همین، ولی همش داریم تلاش میکنیم ایده رو بفروشیم ولی واقعا داریم فقط دورش میچرخیم. واسه همین باید اول اون نکته کلیدی من ایده‌ام که چرا این از اون بهتره رو پیدا کنم. من واقعا برای چی فکر میکنم این بهتره، تو زبان خودم بشینم بهش فکر کنم. یک دقیقه از وقت رایتینگ رو بدم بره برای اینکه 30 دقیقه بعدیم رو پلان کنم که میخوام تو این 30 دقیقه چیا رو حالا بگم. اوکی از دست داده وقت رو، یعنی اون 1 دقیقه رو به نوشتن پرداخته، 30 دقیقه بعدی رو هم به ادامه نوشتنش پرداخته. یعنی مثل اینه که استارت بزنی بری حالا کدوم بری بعد میفهمی مثلا من این بری نخواستم بیام که بعدش میفهمی وقت تمامه باید برگردی. مایند مپینگ دقیقا موضوعی که الان پژمان جان روی چیزم دارم می‌نویسن روی چت هم دارم می‌نویسن، مپ نشده نمیدونه دقیقا کدوم بری داره میره، پاراگراف رو هم درست نشکسته، نمره خوبی نمیاره همچین نوشته، مپ نداره. از لحاظ گرامی رو از لحاظ واژه داره وضعیت خوب میشه، مایند مپینگمون هنوز تمرین لازم داره. اوکی خوشحالم که از لحاظ گرامری مسائل داره رفع میشه، اون اسهای somethings و نمیدونم اینجور چیزایی که اشتباهات اینجوری بود رفته، هر از گاهی که دوتاش دوباره به چشم میخوره ولی طبیعی. و واژه ها خیلی بهتر شدن، واژه ها سنگین ترن. دارید واژه‌هاتون رو میفرستید باز دمتون گرم، نمیبینم جواب دارید تلاش میکنید ولی مایند مپینگ رو هنوز انگار دست به کارش نمیخواید بشید. شاید امروز جلسه همین بود که این نکته رو این ضعف رو پیدا کردیم که ضعف نوشتن شما الان واژه‌هاتون نیست،
مایند مپینگه. بپرسین از خودتون، خودکار یه دقیقه بذارید زمین، وایسید، سریع شروع نکنید به نوشتن. آها موضوع اینه، بذار خیلی ها اینجوری هن. یعنی چی خیلی ها اینجوری هن؟ یه توضیح بده چجوری هست، چرا مثلا خیلی ها کیان، آیا بین زنها و مردها فرق وجود داره. از خودم باید چند تا چیز بپرسم تا ایده هام بیاد. پاسخهایی که من به خودم میدم مطالبی که من میخوام بشینم به نوشتن. این ترتیب متن رو که میخونیم شروع به نوشتن نکنیم. حالا اینجا بریم ببینیم یه اکسپریانس رو مثل اینکه ما داریم اینجا. حالا پژمان جان به پاراگراف بعدی به اکسپریانس پرداخت. بریم ببینیم تو این اکسپریانس تونستن کامپر هم انجام بدن یا نه. on day اتفاقا خواستم بگم one day، ای رو دوباره میندازم. پژمان جان روی واژه‌های سخت خوب چیز میکنن، روی واژه‌های ساده غلطی املایی نشون میدن خودشون. دقیقاً ساده گرفتن، دست کم گرفتن و یه سبب میشه این موضوع ایجاد بشه. واژه‌های گنده رو با املای درست مینویسه، واژه‌های ساده رو توشون املای اشتباه املایی هست، مثل when، مثل نمیدونم when رو مثلا اشتباه نوشتن، یا pages خیلی ساده است، یا one اینا خیلی بده، خیلی ضعیفه. باید حواسمون به این نکات باشه. One day I was reading a book about computer science, but I could not understand everything. چی؟ این؟ چا؟ تیه اون دی باشه. آره understand exactly. آره understand نوشته شده. آره درست گفتید. understand everything. این چیه؟ کویکلیه؟ نه کویکلی. باید حواسمون به دستخطمون هم باشه. اگر اون طرف اونقدر حال و سره خوندن و وقت دادن بهش نیست، چون باید مثلا تو وقت تماش کنه. آره اگر مثلا نتونه بخونه، میگه که این چیز یه اصطلاح خاص رو استفاده میکنن که یعنی قابل فهم نبود، به خاطر چیز illegible بود یا همچین چیزی بهش میگن. illegible بود فکر کنم. One day I was reading a book about computer science, but I couldn't understand everything quickly because این آخر because ایه شبیه اسمونه. Because there was no more explained sentences about what I was reading in that book. Okay. Quickly, because تا اینجاش اوکیه. There was no more explained. explained یا دوباره صفت ما میخوایم استفاده کنیم یا میخوایم یا شکل دوم یا شکل سومه که no more explained. به خاطر وجود no more معلومه که ما دنبال اسمیم. no وجود در واقع منفی ساز چیه؟ اسمه. شما no رو برای فعل استفاده نمی کنید، برای فعل not رو استفاده می کنید یا مصدر. پس اینجا no نشون دهنده اینه که من دنبال اسمم. پس no more اسم explain چی هست؟ explanation. no more. به خاطر اینکه no منفی ساز چیه؟ no منفی ساز اسمه. آره شما نو دارید، نو اسم میخواد پشت سر. شما نمیتونید بگید که چی میدونم مثلا مثلا ما میگیم چی؟ پارک نکنید، پارک کردن ممنوع. نمیتونیم میگیم پارک کردن نکنید. تو انگلیسی هم میگیم
don't park here یا میگیم no parking. از no نمیتونم بگم park. no park here, no park here. نه میگم no parking. اینجا بهش میدم حالت اسمی میگیره. no اسم میخواد پشت سر خودش. اینجا هم در ما اسم لازم داریم. There was no more information. There was no more explanation. There was no more station. اون TION نشان اسمیه دیگه. پس ما هم یه چیز TIONی میخواستیم اینجا یا هر چیزی که اسمی باشه. چی شده؟ There was no explained sentences. There was no explained sentences. Explained sentences. یعنی حالت مفعولی، صفت مفعولی. Explained sentences. نه بازم ما چیزای توضیح دهنده میخوایم. جملات توضیح دهنده یا همون مثال. No explaining sentences. حداقل اگه بخوایم این حالت هم داشته باشه باید بگیم there was no more explaining sentences. جمله های توضیح دهنده نه توضیح داده شده. explained مفعولیه، explaining فاعلیه، یعنی کننده این کار هستش. جملاتی که این کار رو میکنن نه این کار رو انجام دادن روشون. یعنی تفاوت explained با explaining مثل interested و interesting هستش، مثل bored و boring هستش. اون bored مفعول دریافت کرده این حس رو، اما boring این حس رو میده، interesting این حس رو میده، interested این حس رو دریافت کرده، جذبش شده. حالا اینجا این جمله ها توضیح داده شده یا توضیح دهندن، یعنی این کار رو انجام میدن یا این کار رو از روشون صورت گرفته. دنبال فرد دنبال چیه؟ چیزی که توضیح بده، یعنی کننده کار باید باشه. اوکی. به این ترتیب فرد میگرده میبینه این جملات توضیحی وجود نداره. به این ترتیب میگیم there was no more explaining sentences. آره اینجا ما به خاطر sentences نمیتونیم بگیم explanation، صحبتشون درسته، پیامی که دادن، اما بازم فعل نمیتونه باشه. صفت هم حتی اگه بخوایم در نظر بگیریم صفت فاعلی باید باشه نه صفت مفعولی، چون ما داریم فاعل کار رو در واقع وصفش میکنیم. Explain sentences about what I was reading in that book. در کل این قسمت حالا باز به نسبت خوبه، غیر از مسائل کوچیک گرامی که توشون درستشون رخ میده. خوبی که داره اینه که ما داریم پرسونال اکسپریانس میدیم، توضیح میدیم که کی به کیه، چی به چیه داستان. مثلا من یه چی جور شد و من این شد که به نظرم من به این نظر رسیدم، این عقیده رو دارم و اون حرفایی که پیش از این زده یه جوری بکاپ شده. اوکی. Well, I was reading a book about computer science, but I couldn't understand everything quickly because there was no more explained sentences about what I was reading in that book. وقتی که در واقع وقتی شما دارید میگید که مثلا میخوندم بیشتر نبود، شاید بهتر بود. من ترجیح میدم اینجا بگم there was not enough. There wasn't enough explaining sentences. There was not enough یا adequate هنوزم بهتر ILC تره. There was not adequate information, explanation or whatever. Sentences, examples about what I was reading in that book. Eventually, my brother told me a golden thought about how to learn better. خب eventually خیلی به جا خوب استفاده شده.
خیلی کمک خوبی میکنه اینجا به وصل شدن این دوتا به جمله. یعنی بهترین گزینه رو فکر کنم انتخاب کردم، چون این قضیه معلومه به جایی میرسه یه دور تسلسلی داره و به نتیجه نمیرسه، ولی eventually یه راه در روه. خیلی خوبه به جا استفاده شد. اینو دوست دارم که بیشتر تایید بشه که تو ذهنمون خوب بمونیم، داشته باشیمش، استفادهش کنیم. بازم eventually my brother told me a golden thought. To tell someone a thought شاید بهتر بگیم gave me a golden thought. یه ایده رو بهم، یه فکر رو بهم داد تا بگیم told me. مثلا میگم told me a golden sentence، یه جمله طلایی بهم گفت. ولی مثلا میگیم give me a golden thought. پس think رو، یه ایده، idea، thought رو ما میدیمش give بهتره براش، اما یه نمیدونم چیز رو، یه جمله رو، یه چی دیگه، مثلا یه sentence، یه joke، اینها رو میگیم tell. Told me a golden sentence, gave me a golden idea about how to learn better. About the way, about how. Okay, let's move on. About how to learn better. خب بذاریم ببینیم در ادامه چیزی رو آورده. بچرخونم. Okay. How to learn better everything in every field, and that was you have to do what is exactly in that book while reading it to achieve everything you want. Okay, better everything. To learn better everything. To learn something better. تا اینکه بگیم to learn better something. Okay. پس بعد از learn احتیاج به مفعول خودش داره. To learn English, to learn German, to learn everything better in every field, and that was کوتیشن مارک اون ابتدا. آره مثل کوتیشن مارک. خب نقل مستقیمه. You have to do what is exactly in that book while reading it. You have to do what is exactly in that book while reading it to achieve everything you want. want هم مثل این که آره پاک کرده بعد ننوشته شده want. بازش کردیم شما؟ اول پاراگراف کلن that was you have to do what is exactly in that book while reading it to achieve everything. چی متوجه نشدم. نه داره میگه که برادرم اینو به من گفت و حالا نقل قول مستقیم باید هر چیزی که توی یک کتاب گفته میشه دقیقاً انجام بدی وقتی که داری میخونیش. To achieve everything you want که رو want رسیدیم به غلط املایی دوباره رو want. Afterwards I decided to commence that way as a result I would face with
substantial improvements in my skills. Afterwards I decided to commence that this way. As a result this way. چرا بهتر به جای way بگیم چی؟ approach، روی کرد. نمیدونم این مدل عمل کرد رو approach بهتر از way هستش. way میتونه خیلی جنرال باشه. چی بوده؟ word کدوم خط؟ صفحه اول صفحه دو. صفحه اولی می صفحه دوم این موضوع. صفحه دوم دارم میگم. خب خط چندم؟ word. اون اگر word باشه اون وقت میشه better everything in every field and that word you have to blah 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 that word cheap and that word یعنی چی؟ میخواد بگه و بعد اون واژه این بود و اون جمله این بود. چون گفته بود یه دونه جمله گاهربار به من گفتن بعد خب چی بود؟ بعد بگه اون جمله این بود. بکنم اون چیزی که ما به اشتباه خونیم بهتر بود. That was و اون این بود. چیزی که ما به اشتباه متوجه شدیم خودش سوتی داد. بهمون گفت که یه اشتباه دیگه هم اینجاست. ولی that was اگه بگیم مثلا با این بود قضیه that was you have to do what این به نقل قول نزدیک میشه. مثلا بجای که بگیم he said میگه مثلا he gave me نمیدونم blah blah thought حالا هر چیزی که توضیح داده and that was و اون این بود. you have to خب این یه جور نقل قوله که از say ask اینها استفاده نشده و چیزی کم نیست. You have to do what is exactly in that book while reading it to achieve everything you want. Afterwards, I decided to commence this approach. approach بهتره. As a result, I was faced with substantial improvement in my skills. نه ما face with something رو بیشتر برای فضای منفی استفاده میکنیم. معمولا با عواقب وقتی روبرو میشیم میگیم face with consequences. معمولا وقتی با یه مشکلی روبرو میشیم میگیم to face a problem. اوکی؟ ولی وقتی به یک موفقیتی میرسیم معمولا نمیگیم مثلا face with نمیدونم نه مواجه شدنه با موفقیت مواجه نشدن. میدونی با یه مشکلی مواجه آدم میشه با یه دردسری مواجه میشه. دردسر و اینها بیشتر مناسب مواجهه هستن. به این ترتیب فیس رو اینجا این هم دوباره بحث کانوتیشن داره. بحث درون مایه واژه است. درسته یعنی روبرو شدن ولی روبرو شدن با مشکل با یه دشواری یه بدبختی میزری. پس as a result I would face with substantial improvement in my skills. As a result I gained I come across I benefited from substantial improvement. I benefit from چی بگیم مثلا as a result I enjoyed the substantial improvement in my skills. I benefited from I I would afterwards I decided to commence this
approach, and as a result I enjoyed, benefited, ended up. As a result, I ended up with substantial improvements in my skills. میتونیم بگیم improvements حالا از همه جهت میتونه اون باشه، فقط یه دونه موضوع نبوده. Okay, to summarize, by reading they explained paragraphs, manifests. Reading the explained paragraphs manifests that experiencing something while reading books can influence your skills and help you learn better. Okay. در پایان یه جان یه سری حالت املایی هم داره، خوند اکسپریانسینگ یکی سامرایز. آره با آین نوشته. آره حالت املایش زیاد شده. اون جیاش هم که بهش گفتین اصلا کلا تو متنش جی نداشت. کلا جی نداشت. از 250 تا واژه نوشته یه دونش جی نداشت. یه حرف جی توش نیست. باز خوبه از جی زیاد استفاده نمی‌کنیم تو انگلیسی. یعنی این غلط املایش افزوده میشه. اما با همه اینها غلط املایش الان یه موضوع شده و یه مقدار گم شده بود. یعنی اومد توی بحثش یه مقدار دور زد تا یه ایده اومد، با یه ایده جمله رو آورد جلو، مثال خوبی رو توضیح داد و جمعش کرد. مثال خیلی به کار لول داد، مثال خیلی به کل نوشتهش ارزش داد و نشون داد دقیقاً چرا با این نظر موافقه. یعنی الان بریم سراغ اون پرسشه، این مثال فقط تونسته خوب اینو باز کنه و این خب این ارزش داره. Compare and contrast knowledge gained from experience and knowledge gained from books. In your opinion, which source is more important? Why? و حالا چرا کدومی که مهمتره و چرا رو با یه مثال تونست توضیح بده، ولی compare and contrast همچنانی حالا میتونست خیلی قشنگتر به اینا بپردازه. اگر توی متن نخواد به قضیه بپردازه، بلکه واژه که داره کار میکنه مقایسه رو همینجور در ذهن داشته باشه که ما میخوایم compare and contrast کنیم. خب نالج اینجوری به دست اومده اینه، نالج به دست اومده از experience اینه. دو تا آدم رو مقایسه کنه، دو تا نمیدونم چه میدونم، یکی که با کتاب نجاری یاد گرفته، یکی که رفته نجاری کرده مثلا. بعد ببینیم مثلا چجوری میتونیم دو نفر رو با هم مقایسه کنیم. وقتی این کار رو انجام بده هی میتونه به ایده های مختلف برسه که همونا رو بخواد بیاره رو کاغذ 250 تاش پر کرده. آخر سر با این مثال خیلی تونست موضوع رو به نفع خودش برگردونه. بذار من این شارژر رو بزنم. all in all آخر سر با اون مثال نجات داد کل کار، ولی بازم ایرادایی که باقی میمونه. مثلا کلا حالا چجوری ما میتونیم این متن رو بهتر کنیم. واژه ها خوبن، باید بگم مثلا از واژه خوبی داره استفاده میکنه، از کامنت، از واژه‌ای که ما کمتر میشنویم خوب داره استفاده میکنه، واژه‌ای که کنترل شده هم مثلا همینجوری یه چیز پلومه سلومه فقط نگفته. اما غلط املایی‌هاش هنوز توی چشمه، یه موضوعه. و یکی که همین که ایده ها تو قسمت مثلا کامپر و کانترست آنچنان نرفت اونجوری، به جز این مثال خوبش بقیهش اونجوری نبود. ولی بعضی توش نقاط قوت خوبی وجود داشت، مثل این ایونچوالی و همین واژه‌های سنگینی که استفاده شده. اینا باز پیشرفت خوبی بودن. اینا رو نگه دارید، چیز خوبی که توی کارتون هست و محکم دو دستی بچسبید بهش. بعد باید اون چیزایی که ضعف کارمون هست هم شروع کنیم به رفعشون. اوکی؟ ببینیم چه می‌کنید. خب این متن رو حالا به اینجا رسوندیم، این تموم شد. ولی میدونم هنوز کارهای زیاد خیلی داریم. اگه پرسشی دارید بگید، چون ما کلاسمون تمام اومدم لایو کنم، 45 15 دقیقه اونجا از دست دادیم
کلاس بعدی من داره آغاز میشه. جانم یکم آره من نتونستم آره چون آها بفرمایید. آها اوکی خب بله مشکل ما توی اسکایپ کردن دو تا چارت و تطبیق اون دو تا با هم دیگه اینا نمیدونیم چجوری باید انجام بدیم. اوکی ببینیم اصلا مطلب چیه. گفته که the chart A and B show the share on the UK and Australian cinema market in 2001 and cinema admission in the UK and Australia for 1976 to 2006. Chart A films screened in the UK and Australia 2001. Australian films to Australia to UK. UK films to Australia to UK. US films to Australia to UK. خب others هم به این شکل. حالا film screened in the UK and Australia. خب به درصد هم توضیح داده. خب بعد chart B UK and Australian cinema admissions 1976 خب تا 2006 یعنی 30 سال. خب این بچیه 0 تا 200 admission in millions. خب استرالیا کلا به رنگ قرمزه، یوکی به آبی. خب گفته the chart A and B show the share of the UK and Australian cinema market in 2001 and cinema admission in the UK and Australia from 1976 to 2006 و اینم به میلیون هستش. خب حالا ما باید اینا رو بشینیم به مقایسه. چیزی که وجود داره اینه که شما دو تا چارت دارید، دو تا نمودار دارید، 150 تا واژه دارید. باید تقسیم خوبی بینشون انجام بشه. چیزی حدود 75 تا به هر کدوم باید برسونیم. حالا اگه یکی شد 70 تا، یکی شد 80 تا، اشکالی نداره. اگر دو تاشون شد 80 تا ایرادی نداره. نباید کمتر از 150 تا باشه. وجود این قضیه که ما برای هر کدوم چیزی حدود 70 80 تا واژه داریم، یعنی اینکه بدون دونه اطلاعات نباید بپردازیم. اوکی؟ و حالا به موضوع کلی باید در واقع بپردازیم. نگاهی که میکنیم به قضیه فیلم توی استرالیا و یوکی، اولین چیزی که من میبینم، اول که یه پاراگرافی که برای معرفی دو تا پاراگرافمون میره، مثلا they demonstrate نمیدونم the following paragraphs یا مثلا the provided paragraphs are to demonstrate the difference between نمیدونم مثلا films screened in the UK and Australia in this year این کشور این that where when but what. یعنی اینا رو تا من بیام بگم این خودش 20 تا یا بیشتر واژه از کار من رو هم کم کرده اوردی. یعنی حالت کلی هر دو تاشو توضیح میدم. بعد یه پاراگراف A رو میارم، یه پاراگراف B رو میارم، کارم تمومه. یعنی سریع باید بهش بپردازم. پس میخوام اینا رو دارم بهتون یک جزئی دوباره بهشون میپردازم واسه اینه که چی بگم چقدر ما تعداد واژه‌های کمی رو داریم برای این موضوع. پس باید فقط به همون اصلیات بپردازیم. تفاوت اصلی استرالیا و یوکی تو چیزی که من میبینم اینه. استرالیا توی بحث سکرین کردن یا پخش فیلم خیلی خیلی عقب‌تر از یوکی، یعنی خیلی سهم کمتری داره. مثلا سهم فیلم های استرالیا تو خود استرالیا کمتر از یوکی هستش و توی یوکی هم باز به همین ترتیب از خیلی خیلی کمتر هست توی هر زمینه که نگاه کنیم. اما توی فیلم های غیر انگلیسی زبان استرالیا ظاهراً سهم بیشتری داره. یعنی این تفاوت رو میشه توی این قضیه دید. بار قرمز رنگ توی others فقط اینجا از بار آبی رنگ جلو زده.
من این رو میارم، این رو به عنوان مبارزیش تفاوت بارز اینجا بهش اشاره میکنم. right؟ به این ترتیب من میکنم 70-80 واژه اول رو تا بیام اینا رو توضیح بدم که مثلا تو استرالیا سهم خودش از فیلم های یوکی که خارجی هستش کمتره و تو یوکی هم همینطور و نمیدونم همینجوری اینا رو توضیح بدم، این 70-80 این چارت رو تونستم جمع کنم. ولی بعد از اون طرف ما تو یک چیز خوب، یه کار راحت و روون و خوبی رو جلو دستمون داریم و اونم اینه که هم شما میتونید استیج با استپ بگید بالا بوده اومده پایین بعد دوباره اومده بالا، یعنی اون نمودار رو به همون شکلی که اول این نمودارامون رو داشتیم کار میکردیم، میگفتیم که مثلا goes down comes up، نمیدونم upwards downwards، نمیدونم اینجور چیزها. و همین که میتونیم دوتاشون رو با هم دیگه مقایسه کنیم، آبی رو با قرمز، که بگیم هر دو مثلا توی چیز مثلا به یه سمت یه افت رو مثلا در حدودای سال 80 و بین 88 و 85 داشتن، اوکی، که بعد میتونیم این دوتا رو با مقایسه کنیم که بعد از قضیه سال 85 و هر دو رشد داشتن، ولی رشد یوکی به نسبت رشد استرالیا خیلی بیشتر بوده. یعنی هم میتونیم مقایسه دو تا نمودار رو با هم جلو ببریم، هم میتونیم کلی بگیم اول بالا بود بعد اومد پایین بعد رفت بالا تا جایی که اون 80 تا ما پر شد. وقتی من احساس کردم دیگه 80 تا پره میتونم جمعش کنم. احتیاج به جمع‌بندی و احتیاج به جمع‌بندی و نمیدونم نتیجه گیری و اینجور چیزا نداره، راحت میشه این کار رو انجام داد. حالا من چون نبودش امروز توی جلسه، من حالا تلاش میکنم باهاش یه تماسی داشته باشم. میدونم حرفایی که زدم رو تا الان انجام ندادم، گفتم این تمریناتون رو باید بررسی کنم، بررسی نکردم ولی انجام میدم. نه حتما اصلا چون خودش هم امروز نبوده یه تماسی باهاش باید برقرار کنم، ببینم چیزی از جلسه رو ببینه بعدش من باهاش صحبت کنم. گرچه جلسه رو مثل که داره میبینه چون آنلاین روی چت هستش. anyhow من امروز یه شاگرد دارم که امروز هم جلسه اولش هست، برم به جلسه ایشون هم بپردازم ببینم چی میشه. بسیار پس جان یاد بگیریم یا مثلا ما هم این کلا تمرین کنیم بهتره لایو باشه یا نباشه؟ لایو بودنش خوبیش اینه که برای دوستانی که همین پرسش رو دارن میتونه کمکی برای اونا باشه و همین که اگر شما خودتون خواستید دوباره بعداً برگردید بررسیش کنید براتون ممکنه. اما نمیدونم بهتون گفتم یا نه، من یه سفر آلمان دارم توی هفته آینده برام و بیام. البته کلاسامو کنسل نمی‌کنم، کلاسامو اصلا اونجا برگزار می‌کنم، ولی احتمالاً کلاسایی که اونجا هست رو نتونم لایو کنم چون وضعیت اینترنت اونجا این چیزی که از دور مشخصه، وضعیت اینترنت خیلی جالبی نیست نسبت از اینجا سرعت اینترنت فوق‌العاده است، سرعت آپلود مثلا همین خیلی راحت میتونم لایو داشته باشم. ولی من یه سفر میرم برمیگردم، احتمالاً تو اون مدت من برنامه رو لایو نکنم، هر کدوم از کلاس‌های لایو هم که دارم یعنی کلاسایی که لایو میشه رو پرایوت برگزار کنم و ساعتش شاید یکم دست بخوره به خاطر اینکه حال اونجا مهمان هستم، دست خودم نیست اونجوری ها، مثلا مهمانم ولی بازم با کارم دارم میرم اونجا. ولی برنامه لهجه رو حالا که به هر حال براش جدی هستید اجازه بدید تا منم با یه تحقیق باهاتون کار کنم، اینجوری میتونه مثمر ثمرتر باشه. واسه همین ما فعلا روی همون رایتینگمون کار کنیم، بعد از سفر آلمان من که میشه بعد از این هفته که میاد بعدش کار میکنیم. به نظرم اگر چیز باشه لایو باشه شاید بتونه دوستان دیگه رو کسان دیگه هم کمکی بکنه. چرا که نه؟ این هم مشکلی توی لایو بودنش نیست. فقط از این رو بابت میگم که شما بهترین کیفیت صدای ممکنه از بابتی که ما داریم انجام میدیم رو داشته باشید. بالاخره امکان داره شما بگین که مثلا خب بچه این تلفظ بکنید، بعد من مثلا تلفظ بکنم و صدام چون از طریق اسپیکر گوشی میاد واسهتون یکم بد باشه. تا حالاش ما غیر از قطعی ها، حالا بس قطعیه بس دیگه است، اما غیر از مسئله قطعی مسئله چیزی نداشتیم، مسئله تلفظ مثلا
خاطر کیفیت بعد خوب همدیگه رو نشنیده باشیم. نه فکر نمی‌کنم مسئله ساز باشه. یعنی لایو رو اگر قطع کنیم. اما اگر آخر سر به این نتیجه رسیدید که دوست داشتید حالا جور دیگه هم باشه، اونم is up to you. میتونیم اون رو تصمیم بگیریم. اوکی؟ بسیار. alright. چشم. نوشتن آخ جون آلمان آقا نامردی استاد نامردی زودتر از ما برید. من یک سال برادر من یک سال مرتب میگه بیا میگم چشم گرفتم چشم میام بهش میگم مثلا برات کار اینها میگه که بابا کارتو بیا همینجا انجام بده میگم چشم میگه مگه تو کارت آنلاین نیست میگم چرا میگه خب بیا اینجا انجام بده میگم چشم میگم ولی نمیشه بهش میگم ولی خب آخرش هم نمیشه دیگه باید برم ولی اینجوری شما رو میبرم اونجا. پژمان جان نگران نباشید با دارم میرم شما رو بخونم میرم کلا لایو همینجوری تماس میگیرم اینجوری ببینید خوبه. رو دوربین شما رو میبرم اونجا هر جا رفتم شما رو لایو میبرمتون. alright بسیار خوب. بنده با اجازهتون برم که زمان زیادی ندارم برای کلاس ناتینگ تا کارمون شما بدرود. بسیار خوب. این هم از این جلسه. یه مقدار زمان بیشتری من فکر کنم برای این کلاس باز بذارم چون مطالب رو نمیشه جمع کرد. خیلی مطالب فعلا زیاده هنوز تو این لول. نمیدونم شاید توی جلسه یه مقدار وقتی کار کمتر بشه بتونیم بیشتر چیز یعنی یه موضوع بتونیم جمع کنیم ولی اونقدری نکته هست توش که تا بیایم بررسیش کنیم یه دونه از رایتینگ ها بیشتر جمع نمیشه. anyhow ببینم رو بعدم چیکار میتونم بکنم برای این موضوع. ممنون از دوستانی که بیننده بودید همراه بودید. ببخشید پرسش شما رو نخوندم پاس مطلبی که نوشتید رو نخوندم. همونطور که در جریان هستید کلاس لایو که میشه من به کلاس اول به دوستانی که روی کلاس هستن اول کلاس از آن اوناست به اون میپردازم ولی حتما پیام ها رو دونه دونه خواهم خوند. لطفا پیامتون رو پاک نکنید. من بعد از این دو تا کلاس که دارم برمیگردم یه نگاه دوباره به اینها خواهم داشت. اگر لازم باشه کاری انجام بدم ویدئویی چیزی حتما اون رو مد نظر قرار میدم. امیدوارم که هر کجای دنیا که هستید روز و شب خوبی رو پیش رو داشته باشید. ببخشید من عجله دارم از زودتر برم اینو که مدت تون نرفتم ببخشید ولی فرصت دیگه که برنامه‌های دیگری هست به برنامه‌های پرسش و پاسخ حتما همراه خواهم بود و دونه دونه پیام ها رو خواهم خوند. تا فرصت دیگه که بتونم در خدمتتون باشم بدرود.